سیزدهمین روز آذر ماه برابر با 4 دسامبر سال 1058 خورشیدی برابر با 1679 میلادی، در گذشت تاماس هابز، فیلسوف و نظریه پرداز انگلیسی. تاماس هابز، فیلسوف معروف انگلیسی، در 5 آوریل 1588 میلادی در انگلیس به دنیا آمد. او از نوجوانی به نگارش کتاب پرداخت و پس از آن برای ادامه تحصیلات خود وارد آکسفورد شد. هابز از آن پس با مطالعات فلسفی خود از ماکیاولی، فیلسوف ایتالیایی، تأثیر پذیرفت و به نشر افکار خود پرداخت. فلسفه هابز از علاقه و رغبت او به حوادث و امور عالم سرچشمه می گرفت. وی فیلسوفی بود به حد افراط مادی. از دیدگاه او اجتماع همانند یک ماشین است که تنها قدرت فرمان روا می تواند آن را به کار اندازد. هابز معتقد بود خیلی آسان می توان مردم را معتقد ساخت که اطاعت از حاکم وظیفه ای الهی است، زیرا ذهن آدمی راغب و فریفته عقاید دینی است، چنانکه می توان در کلیسا خطابه ها و موعظه ها و در مدارس درس های مخصوصی را قرار داد و به وسیله ضرورت اطاعت از حاکم را در اذهان مردم فرو کرد. تاماس هابز سرانجام در 4 دسامبر 1679 میلادی در 91 سالگی درگذشت. سال 1160 خورشیدی برابر با 1781 میلادی، در گذشت گوتهولد لسینگ، نویسنده و مورخ آلمانی. گوتهولد افرایم لسینگ، نویسنده، منتقد و مورخ آلمانی، در 30 ژوئن 1729 میلادی در منطقه ساکس آلمان به دنیا آمد. وی در 17 سالگی برای تحصیل در رشته الهیات، زبانشناسی و علوم طبیعی وارد دانشگاه لایپزیگ شد، اما پس از چندی آن را رها کرد و در حالی که به تئاتر گرایش یافت کوشش کرد که مانند نویسندهی مستقل زندگی کند، اما برای امرار معاش ناچار گردید که به مشاغل کوچک تن در دهد. لسینگ در 19 سالگی اولین کمدی خود را بر روی صحنه برد و سپس به روزنامه نگاری و نقد پرداخت. نفوذ آثار نمایشی فرانسه و نفوذ تئاتر انگلستان. لسینگ در چنین وضعیتی پا به میدان مبارزه نهاد و به جستجوی حقیقت شتافت. با تلاشی خستگی ناپذیر به تجزیه و تحلیل امور پرداخت و به فعالیت خود در زمینه تئاتر و نقد هنری و روزنامه نگاری ادامه داد و امکان آن را یافت که با شیوه خاص و بیان فصیح و بلیغ به تنویر افکار و احساس هممیهنان خود بپردازد. در همین راستا در 24 سالگی اولین اشعار خود به نام هجویات را سرود و با کلامی موجز و طنزآمیز تصویری گویا و هوشمندانه از جامعه آلمان قرن 18 پیش رو گذاشت. وی در سالهای بعد با انتشار آثاری از قبیل تراژدی خانم سارا سمپسون و مجموعه تمثیلها و اثر بزرگ خود به نام لاوکون به شهرت فراوانی دست یافت. گوتهولد افرایم لسینگ سرانجام در 4 دسامبر 1781 میلادی در 52 سالگی درگذشت.